صبح وقت مکرویان سوم به تصویر بکشم. از 1 ماه تا 5 سال میشه واکسین. 70 پیش مصرف 100 دیگه کش می‌مونه. 100 دیگه کش میمونه. حتی 100 دیگه که نازک میگه فقط بهش پیسه نیست. دیگه دیدار دوست با دوست نور است. بیچاره کسی است که دوست دور است. آدمای غریب کار چای خدا وقت میخورن. همین نامه که تا نگفتی کاکای. خاک حبیب رحمان. و گفته از این بچه گفت که اولین بارم است که در صبح وقت اینمی منطقه را من قدر فرصت میبینم. خب صبح وقت است دیگه و این که در کجا هستیم دیگه اینا رو باز برای شما سلام. صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ خیرتیست؟ یک چای خود آدم میتونه؟ خدا کمتان نکنه. بدلتان است؟ 1000 دفعه؟ اینمیاله؟ اینمیاله این میشه بیا هر چی بگفتن داری در خدمت است. برای که غیر حاضر نشی. برای با ما نتا. بخیر باشیم. مجاهدین صاحبان میگم با گزارشاتتان بسیار زیاد علاقه داریم. خب منتها ناوقت از سر ما میری وظیفه. ما هم گفتم بریم که غیر حاضر نشیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. مانده نباشین، خستام نباشین. بسیار زیاد خوش آمدین به گزارش صبح وقتکی ما. خدا کنه که زندگی اگر زیاد به دلتان نبوده کمک به دلتان باشه. هر قدر که در زندگی ما و شما تلاش بکنیم، زحمت بکشیم، کاری بکنیم، باز هم عمر در گذر است. ولی اونم قدره که ما در زندگی نیازمند هستیم اونمو به کار ما میایه و اضافه شاید به دیگه وقتا بانه به دیگه روزایی که اگر ما زنده بودیم به درد بخوره اگر زنده باشیم. منتها گپی است که اگر سرمایه و دارایی هم داشته باشی یک روز رفتنی هستی، اگر سرمایه و دارایی کم هم باشه باز هم یک روز رفتنی هستی یا هستی. به هر حال ما اینی موضوعات به خاطر چی یاد میکنم در گزارش؟ به خاطر از اینکه ما یکی دیگه ما را نهایت دوست داشته باشیم، محبت و صمیمیت و لطف و شفقت و مهربانی اینی ها را در زندگی زیاد بسازیم که این چیزا باز یک روز باز پشیمانی نداره. یگان کارهای دیگر که میکنیم باز پشیمانی داره. به هر حال ما امروز آمدیم که برای شما صبح وقت مکرویان سوم به تصویر بکشم. ای که مردم ما در اینجا صبح وقت چگونه به کار خود آغاز میکنن، چگونه زحمت میکشن. بسیار یک فضای آرام از آرام. بیشتر یک چند دانه اونم مرغایی که بانگ میته چی میگن؟ اونو مرغا که است اما صدایش بسیار زیاد خوشایند است. باور بکنین شاید بگین کالافیز چی میگه ولی اونمو صدای از اونمو مرغ بانگ که میگن دیگه اینمی صبح وقت که صدای از در گوش آدم میرسه یک فضای بسیار آرام است. اینجا یک نفر پیشتر گفت اونمو تو میکنن صدا میکشه که بیادر شما بیاین دیگه که باز ما آرام باشیم، یعنی بیاین زحمت بکشیم تلاش بکنیم. به هر حال ما زیاد گپ نمیزنم. این ما این شما و این هم گزارش 6 صبح ما از مکرویان سوم. خب بیا که اولین گپای ما را با اینمی شاهزاده شروع بکنیم که در این صبح وقت که کی آمده مکرویان سوم و چی میکنه. چون پیش ما آمد که ما باید یک دقیقه امروز قصه کنم. صبح بخیر. صبح شما بخیر. سلام علیکم. صحتت خوب است؟ شکر است. تشکر. نامکت؟ محمد عمر. عمر جان در صبح وقت که کی آمدی؟ همراه مادرم آمدیم میریم وظیفه. خب
وظیفه والدتان وظیفه داری یا مادر جان وظیفه داری؟ مادر وظیفه داره سوپروایزر از واکسینا. خواه خدمت میکنه خانه شاباد. حالا خو اینی کسایی که در واکسیناسیون یا واکسین بگویم کار میکنن، هم خانما هم آقایان دمی پشت خانه ما و شما میان زحمت میکشن به خاطر اونمو کسایی که واجد شرایط با واکسین است، نه؟ هم بله. چهکا بله. حالتان شاید بلد شده باشید دیگه که از چند ساله تا چند ساله واکسین میشه. از نوزاد از 1 ماه تا 5 سال آفرین. میشه واکسین. از 5 سال تا زیر واکسین نمیشه. آفرین نام خدا. سعی که مادر خود میره در کار مادر خود میره منتها بلد شده کار مادر شما؟ بله. اگه یک روز تام در این کار باشی دیگه نو بلد هستی. بخیر. آفرین. بلد شدیم. بشک نام خدا. حالا یک چیز دیگه رو به من بگو. مکتب میری؟ بله. صنف چند هستی؟ صنف 7. صنف 7؟ بله. خب درسکای تو صحیح میخونی؟ بله خوب صحیح. خب این حالا که بخیر دیگه یک 5 سال بعد فارغ شوی دیگه باز چی کاره میشی بخیر؟ ما دکتر میخوایم شو. دکتر میخوای شوی؟ بله. این دیگه خیلی اینی واکسینی هم که از دیگه همین طرف دمی نزدیکه کمون خدا گرفتی دیگه که بخیر با صحیح فارغ شوی دکتر شوی چپن سفید پوشی باز اون مالی فشار هم باشه نه؟ بله. که باز نسخه بیتی مردم تداوی کنی خدمت کنی به وطن. بله. اما تو؟ هم آفرین. حالا به خاطر از اینکه سرت ناوقت نشد تشکر از اینکه پیش ما آمدی یگان گزارش‌های ما رو می‌بینی. بله میبینم. یک دفعه که تمرین بچه هم میمون مسابقه دی قاری سبسمی. خب به شک والا او رو دیده بودی خودت؟ بله خودم دیده بودم مستری کرده بود. صحیح. باز کدام چیز غلط خو نکرده بودی؟ هیچ چیز نکردیم. بسیار خوب. ما بسیار شما رو دوست دارم. قربان سر شب. خدا بسیار زیاد تشکر. کار خدمت هست؟ بخیر باشید. برو بخیر باشی. اینی هم گپای جالب این نوجوان ما در صبح وقت. خب اینجا این فضا را که میبینین تازه یگان تا آمده مالکا را همون مسئله سره و خشت است نه که سرش یک طرف میکنه خشتش دیگه طرف میکنه تا ای که همو سر اصحاب بر رخ بازار جور شوه که باز آستا میده مردم بیایه و یگان چیزایی که نیاز داره دیگه یا از سر کراچی یا از بغل کراچی یا از این طرف و طرف مقصد اون چیزی که ضرورت است اون رو بگیره و بره بخیر به طرف خانه یا به طرف همون مقصد خود. میریم همون تو پیش میریم ببینیم که دیگه کی بخویه هست. باور بکنید این اولین تجربه ما و رشاد است که سو وقت آمدیم مکریان منتها بسیار کم نفرهای طرف میره هنوز تاول کس نامد. اگر نشد دیگه مجبور تا ساعت 11 بجه منتظر بشینیم که یگان کسی بیای که بریم. بخیر خوب جان جورست بخیر است خیرت است ان شاء الله کلگی خوب است بخیر است یعنی نگویی که حفیظ باز خبر تا نمیگیره این موجه دست بلند کردم برات جورست دیگه صحت خوبه قربان سرت تاکسی از خودت است بله اما تو روانم بودی کدام در بسیده است تو وقت برابر شده از تایمنی آوردیم خب چند آوردی 170 رفت 170 والا خوب پیسه است از سرکشت تایمنی آوردیم نه از سرکشت تایمنی حال دست وقت که منی تلام کنی بود یک گپ دیگه یاد جان مزد یک را چوره عبدالله بردیم با پاس آوردیم یاد جان در جان ما به عزت کم نفره که پیسه داد بود اندیوال بود هم پیسه را انداخت رفت بیادر گفت ببردم اکریان سه تا کن خب خیر اینی بغلکش از دیگه این یک نیتال دیگه کدی تا اینجا حال دمی 170 روپیه چند از این میمونه خودت فکر کو که 70 روپیش مصرف 100 دیگه کش میمونه 100 دیگه کش میمونه تو 100 دیگه که نازک میگی که فقط بگیش پیسه نیست نه دیگه خاله ارزش چه داده دیگه ارزش چه داده 100 روپیه کته پیسه است 10 دانه نان میشه 10 دانه نان خب میشه خب گپ صحیح است مگم در موتر هیچ است یک شاگرد مستری رم که بدی چه کاکا 50 روپیه دادی کاکا 100 روپیه دادی 100 روپیه خب بسیار پیسه کلان یک پایه رواز میکنه 2.5 روپیه میگیره حفیظ جان از یک پایه که خراب باشه پایه موتر اینم یک طرف یک جمپر نه تو 2.5 تا میگیره باید 1.5 نه خب میگیره از ظالماستن دیگه از پیشری الان میکنه و از پیشتر
حالا یعنی که دعوا هست در تاکسی حالا در تاکسی دعوا خاص چرا نیست؟ سابقا دعوا نمیکنه سابق- دروازه رو باز میکرد میشی باز تا که میشه سابق پیسه دارا بود که می دست میداد میگه برو استاد بند قرقه فلانی جای تا میشه دک دانزوری میداده تب خوش میرفتی خانه. یک دونازاری میداد باز مایدهش نمیگرفت نه میگه برو مایدهش هم هسته باشه. حالا دادار پس 100 دفعه که گای لیورس میریم گو بیادر 80 بته و گو بیادر 90 بته بزرگ و آدم تا بیادر از قولش میگیریم در موتر به میشه. غریبی آمده دیگه حال چطور نمیشه از اون آدم ها پیدا کنی یک تابمام که یکان دازاری بتا مایدهش پس نگیره هیچ کس نیست و گلش گریخته. حال پیسه رو گرفتی برو سواری تا نشه پس تاجیکستان آمده او بیادر. بیا کدوم باش که باز باز که تصویر مشکل می داشته باشه قربان سر تشکر از این پاهم شدی برو بخیر باشی اینا بدر اینی آدم برش صبحش صحیح بوده 70 رو پیش یک تیل بخوره یک دیگه کم تو نخت و چخت میگن نه ها 100 رو به یک برش فایده مانده دیگه خب صحیح است خب من تا یک چیز است که قناعت باید باشه کراچی ها بسته اینی رقم دو طرف یک اون آدم اون رو یک سلام بالا خوب هستی بخیر هستی چای بخورید بسیار تشکر یک اون آدم اون رو آمده دانو مرسته بس بیاییم که ما شما تو مایده پیش بریم بخیر لالا صحتت خوب است تو باش که اول همینطور ببین حال تو چرا قنا وقت آمدی و بدر هیچ کس نیست ما گفتم تا یک 10 بجه بشینیم که کلاگی بیای باز ما کارو قصه کنیم سلام است خیر فامیلا دوستا خوب است جانم خوب هستی جوست، خیر بخیر. خیرت است قرار امیال یه است رقم چی میگن بارو پندک بگویم رسپان بگویم رشمه بگویم چی بگویم آه دیگه رسپاندار آواز میکنیم به خاطر سوبیسته دیگه جو خاصی صحتمند است فامیلا دوست رقم بخواه هستی آدم نه بخواب نیستیم دیگه خستگی روزگار است دیگه آدم خسته میشه دیگه خسته میشه خسته میشه دیگه اینی دسته میوه و ترکاری است آه دیگه دسته میوه و ترکاری نمیشه هر چیز است دیگه جور است صحتمند است قربان سرت مگریان سه دیگه سر از این میاس آه سر میاست که اگر نباشه هم نمودش خراب است هم یک رقم خوش خالی معلوم میشه شیپش خراب است تو بیا کمک بیشتر بیا و دیگه ای که باز ضرورت است ضرورت است آه که خانه است خانه مردم هم نزدیک است اینجا ترکاری میگیرن میوه میگیرن دیگه خوبه خدا را شکر دیگه روز جسان الله است که همه تو میته دیگه از الله راضی استیم به هر حالت شکر از خداوند راضی استیم دیگه الحمدلله شکر قربان سرت چند بجه شب خانه میری 10 بجه 11 بجه 9:30 بجه این می تایما دیگه طرف خانه میریم 11 بجه شب 11 نگاه دیگه مردم میگرده تا صبح میگرده الحمدلله شکر فضل خدا میاد از برقرار است دیگه خدا را شکر بیخی دل جمعی است تا صبح هم که بگرد هیچ گپ نیست خب یعنی که تا 11 بجه شب که شما در جمعه باشین دیگه با صبح وقت یک ذره صبح خودت بخیر یک ذره خوا میگیری دیگه آه دیگه کمتون دیگه نارام خوی هم که نکنی نمیشه دیگه روزی حلال دیگه پیدا میشه روزی حلال هم دست نارام خوی که نکنی خب پیدا نمیشه دیگه نارام خوی خو صحیح باز خوا صبح میگیری یک چیز صبح خوب است از می 4 بجه نماز خواندم دیگه خو میکنم تا 7 بجه بعضی جگه با لباس ها را عوض میکنم پس میام قربان سرت بخیر باشی زود ریسمانک ها را پس کو که یگام تا اگر بچه‌اش میمان داشته باشه بچه‌اش میمان داشته باشه باز یک لیست بر از اون میتن دیگه که بیادر اینی خدا بزرگ خداوند روزی رسان است چیزی که در قسمت نصیب باشه میتن دیگه یک شیر هم میگم من فهمیدی دیگه بعدش صبر کو هنوز خوب که در صبح وقت یک چیز بگویی که ما تو تر تازه شیم یک شیر میگم دیگه به نامردا او کم کاش که به می نامرد نمیگفتی گفت مشکل قدر گفتن به می نامرد به یک چیزی میگفتی دلی ما شاد نامرد دوست میگم برو دیگه دیدار دوست با دوست نور است بیچاره کسی است که دوست دور است اگر همسفر عشق شدی مرد سفر باش در فکر حادثه و خطر باش بس دیگه فیزی همون شعر نامردارم بگو میگه با مردش مردیم با نامردش نمیگردیم میگه دنیا دنیای مطلب است دیگه و سلام قربان سرت دنیا دنیای مطلب است نقیت بخوای نخوای است 100% قربان سرت خوش دین چی میخوای سلامت باشی بخیر باشی اینم تو زود دیگه یگان زره سره و خشاب که رفت خوش آرام باشی دیگه کای تا میبریم خوش میشه سرفراز باشی بسیار زیاد تشکر اینا در این راسته دیگه یک امی لالای ما آمده و بس باش که یک پلاستیکه که ما که کرمه چی می طرف آوردم که پس در جایش باشه که بازدانم زباله‌دانی بندازم
این سرکا فرصت است که ما این رقم قدم میزنیم. اگر نه از طرف دیگر در اینجا آمده نمیشه. 3 قطاره موتر یکی استارت میکنه، 2 قطار دیگه هم رفت آمد میکنه. صبح بخیر. کدام چیز خوبش است و ما هم پرته بخیر است. اگر قربان سر سلام بخیر جان و جون بخیر. تو خود انداختی که فقط خانه سالون واره. والا متاسفانه که تو دیگه ناوقت رسیدی بیادر دیگه از ما خلاص اگه میگی بر چای بیاریم. قربان سر اینا باز میگی خوشی دوستت نداره. والا دیگه داره. چی کده والا؟ بگو دیگه نه. بگو دیگه خال میگه اینا دوستت نداره. دیگه روزا که بود چای یک ذره ناوقت میخوردیم. باز امروزی اندیوال ما یک ذره گوشنه بود. بفهمی چای وقت بتل باز آمدیم خوردیم دیگه. کدام رقم آدم ها چای وقت میخوره، کدام رقم آدم ها چای ناوقت میخوره که من بفهمم اصل حساب. آدمای غریب کار چای خود وقت میخورن. آدم های پیسه دار؟ غریب کار نه پیسه دار باشی. پیسه دار دیگه ناوقت میخوره چای خود. چرا؟ به خاطر چی؟ به خاطر اینکه یک تعدادش نماز که خواند پس خواب میکنه، یک تعدادش نماز هم نمیخونه، خود اون نماز میپرده 10 بجه 11 بجه که از خواب بیدار شد چای خود میخوره. ما شما در کدام کاتگوریش هستیم؟ ما در حساب غریب کار دکاندار نماز که خواندیم 5 بجه میایم دکان آواز میکنیم. این میشه 7 نیم چای تیار میشه که چای هم میخوریم. بعد از اون باز مشتری بیاد دیگه چای خورده نمیشه. او که بیای باید همون آدمایی که ازره میگه سلف سوچ باشی دیگه. سلف سوچ باشی که مثلا نوشابه را میخرن عاجل برش نوشابه بتی پنیر میبره یک چیز یک سودای روزمره خود. کمرت بستم تو شق. تیار آماده باشی باید. اگه نه که عکست کسی شق. دیگه شخیره کشیدی در دکان که خبت برده بود کارام نیست. اون نفر هم میگه برو بیادر کی خبر. مشتری نمیگه. این ما شما آدم کاتگوری هستیم که مثلا غریب کار است. بله. این ما هم صبح وقت آمدیم، شما هم صبح وقت. صحیح سمت. درست. خب حال امروز چای صبح چی بود؟ دیگه روزا خب دور از دل یک ذره کیک یا چپس چیز میآوردیم میخوردیم. من شخصا خودم مریض هستم، یک رفیق دیگه ما قدیما که میآمد میخورد او تال نامده. دیگه امروز حتما ما هم خواب در جمله پیسه دارا رفتم. والا نه او یک سواری نمیبره. بیچاره موتروان از دیگه باز میای همیشه برابر میشه. گاهی 6 و نیم گاهی 7 امروز نامده میای دم دیره میای. آدم دیدم میاد میگه. امروز دیگه چیز نبود. بابا اگه ما طالع می داشتیم ما را طالع اومد میموند. والا تو یک حساب از طالع داری اگه مایل تاز براتر چی میطلبی بخوایم برای. خب صحیح سوال خب ما پیش میگه آدم یک چیزی میگم برو برتر چیز میطلب. قربان سرتون میمون نوازی خودم ما شما داریم. اما که تیار برسی که یک چیزی باشه مزه می حالا یک کاسه هم تو مرچاو می بود. شروع کت می بود. نه هم شوروان هم نه تنمی مرچاوش می بود که من تو پایبند کردم. دا میز دیگه دستو باز یک چیزی میشه. مزه دار می بود. به خاطر که میگه سرد نگاه میکنه آدم. بله. مرچاو خوردی؟ نه والا طال. بخو یک آدم. والا که برابر شه میخوریم ولی اوتکاس برابر نشه که ما که چیزا رو تیار که بتونه که بخوریم ما یاد نداریم چی دروغ برای مرچاو سیر مرچ او بانجان رومی سیرکاو دیگه سیرکاو سیرکاو جور میشه. یک چیزه این سعی کو که اینی بیادرها اینی جاست اینی بخصوص اینی بیادر اونم کسایی که این بلاکای زندگی میکنه اونها اگه بخیزه جای برند دیگه اینا فقط تیار برشون. والا دیگه بیادری موتر تکسی خو اولیت از کل ملت است مگر متاسفانه که ما را نه دادن یک وزارت میمونه نه دادن یک جای لوکس که سیریاس که جای سواریس ما را نمیمونه. اینا صبح تا بگاه میخیزیم 4 تا بلاک کنیم کریانا پیداداریش میکنه. یک کس که ما رفت خوب نرفت یعنی رنگ سر موقت روغن سر موقت کل چیز کرد مگر متاسفانه که در جای ما را نمیمونه. بیادر ملک شهر آلتو گرفتم ما که یک جای ټکس میتیم پیسه میتیم بیادر 100 روپیه میگیم آلتو درد ما استاد است در 50 روپیه شخصی آلتو استیکر کلش کار میکنه. بیادر از طریق برنامه شما برای رئیس ترافیک یک پیام دارم از امی دیگه تیر ما هیچ چیز نمیخوایم. یک استعلام دمیار وزارتخانه و ریاستخانه و دانشفخانه و یا روان کنه که می تکسی را هیچ کس چیز گفته نمیتونه. چرا که ما بیادر 40 کتاب بر ما افتاد 40 کتاب 70 موترهای شخصی خواست یک جواسیر داره از ما 40 جای ثبت است سر ما رنگ هم کرد دگام کرد اونجا که میری هر کدامش کت میشه و تو میشه بیادر نصوب تا بگاه ما کار میکنیم صرف غلام دولت هستیم که این پیسه را بگیریم در جیب دولت تحویل کنیم خیر و خلاص. حالا متاسفانه که ترانسپورتشون برآمده سابق سیم آباد بود حالا مادوار شده
مای 400 روپیه بیادر خط سیرت یک رقم بازی یک رقم قانونا را تطبیق میکنه که ولکه او قانون در اروپا باشه. کارش درک نداره، خودشان که دست میته میگه خیلی در بست است، نه والا 20 روپیگی میریم، بازم 20 روپیگی هم نصف را رسید در پیخوا میکشه. خب صحیح است، تو ترانسپورت هستی، دولت هستی، وقت قانون مقررات میکنی دیگرش. تو برای از همین سواری هم خبر بی که سواری چقدر امپیر جیبش از چقدر تاوان داره. هیچ کار مار نیست بیاده، اینا سر ما رنگ هم کرد، کل چیز هم کرد بی فایده. این حال آمدیم سر اصل گپ که اینقدر مصرف که سر کسایی که مثلا موتر داشتن، تاکسی رنگ کردن، اسناد دادن برشان که اینا صحیح کار کنن. یک تعداد کسای دیگه که مثلا شخصی کار میکنه یا موترهای دست پاکستان هست، اونو استیکر میگن، اونو که کار میکنن میگه از یا کده باز ارزانتر میبرن، چون مصرف موتر از او کم است، با او فایده میشه و با شما نقص. اما تو یک چیز است نه؟ بر ما سراسر فایده است، بر ما سراسر تاوان است. این پیام تر شنید، ریاست ترافیک هم شنید، هم دید، ان شاء الله در این قسمت یک توجه کنن. زنده باشی، خیر بینی. بازم برات میگم کتی ما چای میخورید دوباره سر از نو تازهش میکنیم. والا پناهت به خدا. تشکر. بخیر باشین. خوشحال شدم. با عزت باشید. بابا خدا. اینو چه وقت نشونید؟ اینو فقط دیگه این سایکو که نوبتش برسه. خب با امان خدا. سلام علیکم. شما خوب هستین؟ بخیر هستین؟ خوب است. خوشحال شدم که نزدیک دیدم. با عزت باشین. خوب هستین؟ خانواده من خوب است؟ شکر بخیر باشید. سلامت باشید. کجا روان هستین؟ ما طرف کار میریم. طرف کار میرین؟ لقب شیما و بقوت چای صبح نخورید؟ چای صبح نه تا فعلا. تو که چای صبح بگی که باز زنده باشین. بسیار برنامه خوب تفریحی دارن. خوشحال شدم که شما را از نزدیک دیدم و بسیار آدم و یک حس وطن دوستی میتین شما از این برنامه تان. ما بسیار خوشحال هستیم. سرفراز باشی. وظیفه چند بجه میره؟ باید برسی اونجا؟ ما باید اونجا 8:30 بجه باشم. 8:30 بجه؟ خیلی برو که باز ناوقت نشه. زنده باشم. اگه چای صبح میمان ما میشی؟ بخیر شما خالا نزدیک از بین. برو با عزت باشی. بخیر باشی. باشی. بسیار زیاد تشکر. برو بخیر باشی. خداحافظ. خب از این طرف تصویر ببینیم. علیکم. ما میخوایم دیگه پس طرف بازار برو. خواستم این طرف همین فضای کراچی کاری که دایجاست، کپا کاری که دایجاست و تصویرها از بلاکام رشاد حتما براتان داشته که وقت خوب یک فضا یک آرام است نه مزه‌دار است، یگان کنجشککات سر صدا میکنه، خوشایند است، مزه‌دار است. خوب هستی؟ بخیر است؟ خیرت است ان شاء الله. چیزی با گفتن از ما در خدمت قربان. ایره گفتیم دلت بیخی امیال اینجا بحث کردیم که تکثیرانا سر همین موضوع گپ زدیم. برو قربان شو. با عزت باشید. طرف تصویر ببینیم که باز ما دیگه بخیر پس اون طرف برم که اون طرف بازار دیگر هم برای شما یک چیز تصویر داشته باشه. جان جو اما کسی خط گلم نه خط گلم دوباره ما تو نمیریم. هستی سلام خوب هستی؟ هستی پرت قبل کنار ماندن ماشین تصویری است. چی حال داری کاکای؟ والا شکر. صحتت خوب است؟ با دعای دست ما. جانه که جور است؟ همکارایت کلگی تو خوب هستی؟ بخیر والا نام یادم میره دیگه چی بگم؟ نامم نور آقا. اینا خب پیری و زایریه. مکان آقا هم کار میکنه در موتر. چه کنی؟ چی کردی بخیر امروز؟ یک چیز میز شد تا بالا؟ والا دربار خداوند کلام دیگه این موتورا را خود سر به کار نمیمونه. خود یکی چنج هستی خو امر تکسی هم نمیده. همین حال پیشتر سر این موضوع گپ زدیم. حال گپی است که اینم امروز چیز شده یا نه؟ اینم امروز نه یک 50 روپیه یک کسر آوردم اینم اینجا اقتصادش کردم. دیگه تاش کردم اینال اینه باز برآمدیم توکل به خدا. یک چیزی شود. دیگه چی کنیم سر؟ همین چیزی که در قسمت باشه پس شدنی نیست. همون گپ است. همه تو همه تو است. اما گپ اصل دایی است که یک تعداد کسایی که مثلا کارشان میشه اما میگن نه حال مثلا از خودت ضعیف صحیح زین از خودت ضعیف کار ضعیف. خدا را شکر است. آدم در هر حالت شکر خدا را ادا کنه. نگه فعلا خود این مترک هستم که روز 2 ساعت 1.5 ساعت خدا مهربان است بخش ما میمانه بدون از ما
مصرفش. صاحب مصرفش و کرایه صاحبش صاحبش چقدر کرا میدی؟ روز 300. روز 300. آه. روز 300 به او میدی. دیگه هر چی که مان کرد مصرف تیل سر خود. مصرف گاز و تیل و مبلین چیزاش کلی سر خودم. سر خودت. یک چیز دیگه است. تا بال پیسه 1 کیلو بوره برآمده. والا از سوم 1.50 خو 1 کیلو بوره میشه. شکر خداوند. بیا که ما تو همیم شکر بکشیم. اما ای به این معنا نیست که کار است. کار ضعیف است. ان شاء خوب شود. مقصد ما خود صاحب تا به تلاش خود میکنیم دیگه ایسه خود ما صاحب توجهی خودت هم میخوایم. قربان سرت بخون روا. همیشه در فکر ازی بدیم که یک 4 تا رفیق قانیدیواله که دست خیر داشته باشن شما را یاد کنیم. قربان سرت. برو با عزت باشی. الله پاک. با امان خدا. در عزت خود نگاهید کنه. با شما یک جای. با شما یک جای. با امان خدا. تخم وطنی اما جالب به من بود گالی رو صدلکی سودا میکنن یا دانگکی صاحبش نیست پشت صاحبش نمیگردیم منتها یک چیز است که دمی حساب تخم هم میگن بسیار گپاست یکی خم تخم زراعتی است که ما شما میخریم نیست سفید سفید بازدهینی میگن یگان گپاست ماشه یگان غلطی و غلطی این گپا منتها اوترام نیست که کلگی مثلا غلط باشه هستن آدمای صاف و صادق و راستک هم هستن که باز اون تخم سلام صاحب صبح بخیر بخیر هستین که باز هم تخم وطنی اصلی را میارن اینمی خو 100% رنگش به تخم وطنی میمونه همین دانه چند است بیادر 12 رپا دانه 12 رپا خب تو خدا کتا کتا است منتها وطنی 100% بیادر 1000% میگه وطن ازلمند است ازلمند تا اینجا میایه دیگه میگه ازلمند تا اینجا میایه تخم وطنی المندی برای ما زمین یک چند دانه تیار کنم اونجا بیاییم چند دانه بگیریم 5 تا برو 5 دانه امور 10 دانه صحیح است یک 10 دانه باز برای ما پرتو مزوسو پس میایم صحیح است قربان سر دل ما جمع باشه که باته نه نشه که باز یادت بریم به خاطر از اینکه گفتی ازلمند می وطنی اصلی است اونجا یک لالا از بسیار آدم صادق معلوم میشه گفت که وطنی 100% عین 1000% یک 10 دانه که بگیریم بس صبح بچه باز یک کاری جور کنیم ها چقدر جالب است دست من همو طرفای اطرافا که از تخمه که میگیرن دایگان چی جمع میکنن اینی چیزا او یک رقم دیگه هم یک چیز است یک جالک خورجینک همون چیزا جمع یا تخم وطن شنیده باشین که یگان وقت میگن که اگر بسیار میخواین که اگر خسته می باشه اعصاب آدم یا یک رقمک کدام مشکلی که داشته باشه یعنی بادام برای اعصاب بسیار میگن فایده داره میتونه است؟ میگن روز هفته که از یک جای برابر شد 31 دانه من 46 دانه و یه دفعه پکه کرد 7 دانه اون نامش هست کاکا صبح بخیر جور هستی؟ والا گفتم پیشانی ترش نباشه به خدا مرا کدام چیز نگویی که من بیاز عاجز هم هستم ما از تو بدتر عاجزم خب برو خیردیم کنار ششتیم به خدا امیت ترس این خب ما من جای کناره را میپالم به خاطر از اینکه این خودت هم میگی عاجز ما میگم عاجز که تو آدم های حساب خراب که ما تو برابر میشیم بخیر رای ما را چپ میکنیم بیخی زور ما نمیرسه نه همین یک نیو صداسم برو بخیر اگر که از خود بند کردی در جنجال میمونی خرابی میشه قربانه که همین نامه که تا نگفتی کاکای خاک حبیب رحمان ما خودت یک دفعه دیگه هم گپ نزده باشیم شاید چرا به خاطر که چند دفعه ما برابر شدیم که تم رفیقا صبح بخیر بیا داری دی چای شریک هستی یا مت آمدی کدام گلاس والا نه آجی هم تو بگو بیا خیر از ضیافت کرد والا اسراف نشه نه
دست خیر داری. خدا بده کل اما شما رو که به یک بیادر خود کمک کنیم. بیشک تصالا بیشک خیر ببینی. خب حالا آمدیم سر از این گپ که تو پرت چای او بیادر تا خفک بورد گرفتی ده حالا والله. دیگه چطور کنیم دیگه خب چیزی پیدا نمیشه این بوره ارزان از دکاندار ها میترم. بوره را مفت گرفتی از دکاندار. چای هم از کاکای ابراهیمان مفت گرفتی. ها؟ چای وقت شما بتر. قربان سرت بخیر باشی. خب امیر رقم است. حالا خیلی ما چی کنیم برات؟ ما یک کار کنیم چی بخریم؟ نه می برای خودت تو چی خدمت کنیم؟ چی اینمی حالا بگو. میال یک نان ندارم. یک نان نداری؟ الالا تو باش که بوره را از دکاندار گرفتی، چای از کاکای ابراهیمان گرفتی، اینال بیادر نانشام از طرف ما بگیر. اینه بخیر عاجل کرده دیگه یک دانه نان بیار، چای کمیجه است که کیف کنی. نه برام در جیبت بان. برام در جیبت بان. خب باش که یک وقت فاک آمد. ما چین بچه گفت بدزی خچارش خلاص کرده چی شده؟ ناگهانی من میگم که این گپا رو نگو که باز به ما دفتر جنجال جور نشه. نمیشه. گناهش نیست. گناه از بتریس. گناه از بتریس. چرا وقت خلاص شدی؟ خیر باشه. بادام میگن روز هفته. تاق بخوری و صبح بینر یکی وقت استراحت. بینر یعنی گشنه. گشنه. یکی صبح وقت. هفت دانه؟ استراحت. هفت دانه یا؟ هر چی که بتونی 11 تا 15 تا 13 تا. باشه غیر 30 تا 40 تا یک دفعه. خب یعنی یکی صبح وقت یکی وقت خواب. بسیار خوبه. خیلی خوبه. ببین کلا خرابه خوبه. انسان خیلی بازه تو شیرهش باشه دیگه. دیگه جان از دیگه. شیره بگویم یا تازه بگویم؟ همین شیره است دیگه بس. بادام شیرک. شیره یا شیرک؟ شیرک. حالی از کجا آوردی را کاکای برام؟ این دیگه از طرف کاپیسا میاد. بادام های طرف گلدره و شکردره و باغمان اینجا هنوز خام است دیگه. هنوز خام است. این که از طرف از کوهستان ها. از کوهستان میایی؟ بشک بله. حالی خورد چنده؟ 100 روپیه به مردم مفروشیم میدن دیگه. 100 روپیه؟ تو حال به ما یک نیم خورد میتی یک خورد میتی چقدر؟ هرچی که بخواهی تا از تو که پیسه میگیری. نه او گپ نه بر ما نیم خورد بس میکنه. برو بر ما یک نیم خورد پرت. گرفتی بخیر نانه؟ نوش جان ای کدام چیز دیگه میخوای؟ بیادر در خدمت دست از نمیست تا نموست همین دکان هم هر چی که میخوری بیادر بدون صلاح اندیوالی باشه. خدا شما رو کم نکنه. قربانت. کل افغانستان از درد یکی دیگه شما خبر میکنه. قربانم. ولی ترمز چای ما دیجا گرفتی یا کتت میباشه کاکا؟ نه میاره یک تا کاکا عزیز دی کوچه از کل این مارکت یک مال میکنه نام خدا. عالی ترازو را یک بغله نگیری که از طرف سنگ یک رقم باشه. ما چالش یاد داریم. چالش یاد داری؟ این بیخی یک رقم ترازو هم از امو دوران است. پانک خو نداره؟ نه حبیب جانی خو بیاده جان نشیدید و دیگه؟ این بشقابای نانخوری بود ما ترازو جور کردیم. خو همین ترازو؟ والا بشک. عالی دره ازی چطور میشه؟ خو یک رق درام داشت نه؟ نه ما اساس جور میکنیم. دره خو نه کارتن خو نیست که دره ازی رو بکشه. چطور است که بیاده جان نشید بگو عالی چند دانه شد که دیده خود تنها اون میپکده یک پکه ایره میخوره. اینال ترازو اگر انتشاین لایز بود برابر میبینی یک ترازو بود صحیح کمی که فرق داشت و این میگه پانگ داره ایزی یک چیزی رو پرده که برابر شد. این نیست یک ذره پانگ داره. نه کاکای ابراهیمان والا طرف اونم سنگ یک رقم بود. اینی سنگ است. نه اونم طرف سنگ. اونم پانگ است که این برابر کرده نه مگم اونوس چی بود والا. ایسو که گرانگ باشه نه. طرف ما سبک بود. ایسو که گرانگ باشه تاون ما میشه. گرانگ باشه فایده ما میشه. این قصب هم قصه ملک ما میمانه نه؟ خو یگان خرابی ها چی بگویم گمش که دل ما برو که از او گپاش تیر شیم. اینه ما پیسام بتم که باز ما میرم دیگه کارکم میمانه. نه تو سر ما حق داری بالا. بگیم نه حق دارم سعیز ولی تو پیسه یک طبیعی. بانک کابل بانک واز نکردن. خب پیسا میگه آمده؟ بیانه بیانه آزار میده قربان سر
زنده باشی آرام باشی خدا بسیار زیاد برکت بده دان دیسی وقت بیادر می خدا کم از غریبا بیچارا با عزت باشی. یک بیادر جان سلام شریف برسان کلگی ده. کار خدمتی از با خدا. چی کار میکنی؟ حال تا بال چقدر کار کردی؟ کار که میکنم این امروز تا بال هیچ نکردی؟ از ما باز خانده اینجا آمده خلاص یعنی میرم خیر باشی کار خدمت است با عزت باشی با مان خدا خداوند تو را برکت بده با شما هر یک جایی جای. که باشی چایکتان بخورین با اشتیا کارکتان برکت خداوند خدا آرام نگهدار پیروز با بداره عزت هر جایی باشی. که باشی با آرام مان خدا بخیر باشی خدا که بر سر ما اینجا گپ زدن اینا رو من خدا نشان میدم مرا کار خبرنگاری کار ات نیست که تنها در ما مایک دست بگیریم صبح کک نه خدا نشان بده صبح خیرتی است ان شاء الله قربان سرت چرا نه 100% او داری چند بجه حرکت کرده بود وقت که چرا خیلی دیر رسید بیربار است در 5 بجه صبح اوه نه از ترخم نه از مارکت دیگه کجا بودی؟ چی میگی؟ بیا سلام صحت خوبه؟ خیال خوب است. سیاست شما خوب است. جور است. یادم رمضان ها بخیر چی کرایه خوردیم. بیا بازم اگر زنده بودیم توکل. امید به خدا داریم. بخیر باشی. باز اینی بیاله رقم نفسک زدم یک چند خاطر از مونده شدی افیز جان زله شدی بخیر کار نکردی نه کار نکردی نازک کار که نکنی آدم خسته می باشم روز به روز تو نامت یادم رفت کار خوب است افیز جان یعنی ما چون اگر ریش ما سفید است پس خدا که در کار بار یک کم وره من که تو رو میبینم دلکت زنده نامت یادم رفته کوکو سردار کاکا سردار رفیق سابقه است کجا رفته بودی یعنی ما قدر ترکاری مارکت تای مسکن مارکت تای مسکن بله چطور بود وضعیت‌ها یعنی چی شدی کی جان آما شو باش پیسه هم میره بتم بخشش باشه چند میتیشه 120 روپیه دیگه بارم میرم رو دو سه بار میباشم چند بجه رفته بودی ما 5 صبح 5 بجه صبح 5 صبح 4 صبح 5 صبح نماز میخونیم نمازم میخونم حرکت میکنم طرف مارکت مالای دست اول دو داره سه داره چه رقم است داره کافی جان مارکت است در مارکت خود تو یک عادت است که احتیاط نکنی جلابان کس دیگه فقط تو فکر کو که دو تارن رویبری میشه در مارکت جلابای مارکت که هستن بسیار چالاکی تو را دارن کوشش نکنی مال خراب میتونه مال ضعیف میتونه این مال ضعیف مال خراب ولی مسئله در جان زدن هنوز آمد است زیاد است بسیار کوشش میکنن در مارکت هم ولی من زیادتر کوشش میکنم که این مشتری از ما گریزان نشه کوشش میکنم 100 روپیه 50 روپیه یک ذره بلندتر میخرم چیز خوبتر اگر نه که باز یک ذره ضعیف بود هیچ مشتری هم نمیاد طرف ما دیگه مشتری که یک روز چیز ضعیف خراب بتون دیگه نمیاد طرف یعنی مردم مگان سک دی بلاک از دیگه باز ضعیفش کارم نداره نه چیز خراب باشه نمیبره اگر با میاز با آنجا هستم این ترکاری بود کلش دیگه قوی باشه ضعیف نباشه نه ضعیف بود باز خودم هم جگرخون میشم به خاطر که مشتری شکایت کنه دیگه فکر که ما کار خود ما خراب است این یک تعداد شاید امیال خو باشه است امیال مکروت نگه هیچ کسی نیست یک تعداد کسای دیگه در کار و وظیفه رسیده یک تعداد کسا نو در کار آمده ولی کاکا سردار 4:30 5 به صبح پیره مارکت آدم زحمت کشه یک چیزی میاره که چیزی ببری طرف خانه کاکا سردار بادرنگ چند تا آوردن بادرنگ 4 دانه همین حساب کتاب تام بکن ما از پیشک رخصت میشم بسیار وقت دیدیمت فقط چای افیجان خوش شدیم از دیدار افیجان چند خداوند عزت باشی با عزت داشته باشید مگیان سیک بیام تو را نبینیم هیچ امکان نداره قربان شما به خاطر نان و نمک قدمت بالای چشم دیدیم افیجان قدمت بالای چشم دیدیم هر وقت میتونی بیای قربان زنده باشی همچنان خداوند عمر شما برکت بده خیر باشه اینی هم قلب مگیان سه نمیجاز دیگه فرصت ما هم تمام است ها بعض تغییراتی که در چند سال آمد اینجا دیگه باز این بازارک هم سرک یک ذره یک چند تشکر پیش رولا جان قصاب دیگه امروز نمیریم نه چون فرصت ما تمام است باز در گزارش دیگه پیشش خاط آمدیم اینی هم بود
گزارش 6 صبح ما از مکرویان سوم. کمی و کاستی را به بزرگواریتان ببخشید. هفته هم دیگه تر شده میره بارک هم شروع شده رئیس. ما هم دیگه برم بخیر به طرف گزارش های پخش مستقیم. باز انشاءالله دیگه ما و شما هستیم. خداوند یار و نگهدار همه باشه.